امام مهدی می آید. امام مهدی کیست؟ امام مهدی برای محاربه با این دشمن خدا، با این دجالی که اینقدر بزرگی و اینقدر سحر کلان را صاحب هست که دنیا را همه را فساد دارد، محاربه میکند. امام مهدی را ام سلمه میگوید پیغمبر خدا گفتند المهدی من عترتی من ولد فاطمه، مهدی این از اولاد من است، از فرزندهای فاطمه است. این از پشت امام حسن است، از فرزندهای امام حسن به دنیا می آید. امام مهدی در مدینه منوره تولد می شود و جای وفاتش از روی حدیث حضرت علی در بیت المقدس در فلسطین، در همون مکانی که امروز مسلمان ها خیلی عذاب و شکنجه دارند، اونجا دفن می شود. رسول اکرم گفتن لا تذهب الدنیا حتی یملک العرب رجل من اهل بیته یواطئ اسمه اسمی. دنیا به آخر نمی رسد گفت پیغمبر خدا تا اگر شخص از اولاد من در دنیا پادشاه نشود که نام او به نام من مانند است، نام پدر او نام پدر من است، نام مادر او نام مادر من است. این مهدی الحال نبرآمده است. الحال وقتی که اگر مهدی تولد شود، پیغمبر خدا گفت نظر بر او کنین، وای پدرش عبدالله نام دارد، مادرش آمینه نام دارد. یملأ الارض قسطا و عدلا کما ملئت ظلما و جورا. پیغمبر خدا گفتند وقتی مهدی می آید دنیا را چنان عدالت و انصاف فرا می گیرد چگونه که ظلم و جور فرا گرفته بود، همه را دور می کند، عدالت جاری می کند. المهدی منی. پیغمبر خدا حدیث های بیشمار در باب مهدی حتی به حد تواتر می رسد. المهدی منی اجل الجبهتی و اقن الانفی. پیغمبر خدا گفتند مهدی گفتند پیشانه‌اش خیلی مثل پیشانه من پهن هست و بالای بینی امام مهدی بلند هست، گفت مثل بینی من. این امام مهدی می آید، با این دجال محاربه می کند که رسول اکرم در یک حدیث دیگر می گوید لون عربی جسمه اسرائیلی فی خده ایمن خال کانه کوکب دری. مهدی را گفتند چهرهش چهره عربی هست، جسدش باشد مثل جسد اسرائیلی هست، یعنی جسد بسیار با تنومندی دارد. در پهره روی از راستش یک خال هست که مثل ستاره باری درخشان است. گفتند نشانه امام مهدی را پیغمبرم بیان کرده. این حضرت با دجال محاربه می کند، لکن قوت امام مهدی به دجال نمی رسد. در دمشق است میگد، در همین سوریه هست. نماز بامداد می خواهد که شروع کند. این زمان میگد از جانب شرق یک روشنی را می بیند که در شانه دو فرشته دستهای عیسی گذاشته شده و پایان دمشق شده ایستاده است. رسول اکرم حکایت کردند در حالت محراب می خواهد که نماز اقتدا کند، می بیند که از آسمان مثل که یک عسکری که پرتافته می شود با پراشوت های خود، حضرت عیسی میگد دستهاش در شانه دو فرشته و همچنان میگد پایان به زمین می شود. برای یاردم امام مهدی می آید. حضرت میگوید وقتی که می فراید مثل که نو از حمام برآمده باشد، چهرهاش پر آب عرق است. وقتی خم می شود میگد این عرق ها می چکد، چکره چکره به زمین می غلطد. وقتی حضرت عیسی راست می شود این چکره های عرق میگد در تار سرش مثل همین ستاره ها درخشان است.
امام مهدی میگه طلب میکند عیسی مرحمت نماز خلق خوانده شود، میگوید نه این نماز توست. حضرت عیسی به حیث یک امت پیغمبر میفراید، به حیث پیغمبر نه، به حیث یک امت پیغمبر مثل ما و شما امت به زمین میفراید. این نصرانیایی که امروز میگویند عیسی را قتل کردیم، خداوند در سوره کهف به ما و شما میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ما قتلوه و ما صلبوه ولکن شبه لهم. خدا میگوید این عیسی که مردم نصرانی میگوید ما او را قتل کردیم و او را چارمیخ کردیم، به دار کشیدیم، این همان عیسی نیست. خدا میگوید بل رفعه الله الیه، بلکه عیسی را من نزد خدا آوردم. خدا در سوره کهف به ما و شما خبر میدهد. این دعوای امروز اینها باطل است. وقتی که میگه حضرت عیسی یکی از قومهای خودش یهودی بود، نامش مفسرای را بیان کردگی هستند، نامش یهودی بود، میگد مکر کرد، فریب کرد، عیسی را به یک خانه آورد با همراهی 12 نفر از قومش. در همون خانه اونها را جا کرد و رفت مردم یهود خبر داد که عیسی در فلان خانه یک جای نشستند. این حکایه قرآنی است. مرحمت رفته و یک قتل کنید. اونها میگه وقتی که برای قتل حضرت عیسی می آیند به همون خانه که حضرت عیسی در همون داخل است و مکرو، خدا را بینین در سوره آل عمران است، و مکرو و مکر الله والله خیر الماکرین. این مکر کرد، میگد این یهودی مکر کرد، آورد عیسی را در این خانه داخل کرد. بر او کس خبر نداد بر عیسی که الحال در اطراف خانه مردم بسیار احاطه کردند و تو را نیت قتل دارند، بلکه وی را به دیگر راهها به این خانه آورد تا که در عذاب اینها گرفتارش کند. این مکر کرد. خدا میگوید مکر کرد، من هم مکر کردم، لیکن من بهترین مکر کننده هستم. خداوند میگه همون یهودی که مکر کرده آورده بود وقتی در خانه می درآید، خداوند میگوید صورت همون عیسی را در صورت همون یهودی میپرتاید و عیسی را نزد خودش میبردارد. وقتی بیرون میبراید مردم یهودی میبینند که در چهره وی صورت عیسی است، همون به قتل میرساند. شما مکر کردین، خدا میگوید من بهترین مکر کننده ها هستم. راه بد مرو که بد افتی، چاه در راه مکن که خود افتی. خداوند عیسی را برداشته به آسمان برده بود. همون زمانی که دجال میبراید برای یاردم عیسی چیکار میکند؟ برای یاردم حضرت مهدی این عیسی را پایان میکند. خلاص نماز را میخوانند و حضرت عیسی چنان معجزه داشتن که نفسش مثل همان گازهایی که آدم را در حال نابود میکند مثل همون است. میگوید نفسی او را وقتی که بعد مشام کافر میرسد همون زمان به هلاکت میرسد. حضرت عیسی وقتی بیرون از همون مسجد که در احاطه دجال است، همون دمشق میگن، همون امام مهدی را در همون صورتی که حضرت عیسی فرامده بود اون زمان میگه در احاطه دجال بود. دجال میخواست که این مهدی را همراه قومش نابود کند. وقتی حضرت عیسی که میبراید بیرون، چشم مبارکش به هر یک کافر میرسد، نفس مبارکش به هر یک کافر که میرسد همون زمان هلاک میشود. وقتی دجال میگد این معامله را میبیند، حس میکند این عیسی است و از اونجا میگد پای گریز میکند، میگریزد میآید. حضرت عیسی میگوید با قوم این دجال محاربه میکنند و همراه امام مهدی و آن کسانی که در دایره این دجال در آمده بودند اونها را به قتل میرسانند
همه اونها را نابود میکنند و از پس این بدبخت تا دروازه لود که در شهر فلسطین است و دست حضرت عیسی به روایت مسلم یک نیزه هست میگد، از پس همین دجال می آید و در همان نزد دروازه لود که در فلسطین واقع هست این نیزه را می پرتاید و این نیزه به بدن دجال می زند و دجال در اونجا به هلاکت می رسد. بعد این حضرت عیسی 7 سال حیات می بینند. بچه 33 ساله به آسمان رفتگی بود. 7 سال دیگر حیات می بینند. عمر حضرت 40 ساله مکمل می شود. بعد 40 سال مکملش این راوی های تاریخ می گویند که در پهلوی پیغمبر خدا در مدینه منوره دفن کرده می شود حضرت عیسی را. وقتی حضرت عیسی دجال به قتل می رساند، به نزد همون مردمی که خیلی عذابها از دست دجال کشیده بودند و ایمان بر اون آورده بودند، نزد اونها می رود. اونها را میگه دلتیی میکند، با اونها صحبتهای خوب میکند. همین زمان وقتی با صحبت اونها وابسته است که وحی میآید عیسی این مردم مسلمان را بگیر و بالای کوه تور که در فلسطین است بالای کوه تور برا، زیرا الحال یک قوم برآمد که اون یعجوج و معجوج میگویند. هیچ کس بر این یعجوج و معجوج غالب نمی آید. بسیار قوم بدکار است. از سبزه در زمین چیزی نمی ماند. خشک، هر چیز خشک است میگد همراه خود می بردارند. حضرت عیسی این قوم میگیرد و بالای کوه تور میبراید. این یعجوج و معجوج که قصه این هم در سوره کهف است، این به قصه های حضرت اسکندر ذوالقرنین وابستگی دارد. حضرت اسکندر ذوالقرنین را که شخصیتش از کجا بودنش در یگان نص قرآنی آمدگی نیست. یعنی در قرآن از شخصیت اسکندر این ذوالقرنین چیزی خبر نه آمده است که وای از کجاست و کدام آدم است. لکن صاحب تفسیر انوار القرآن میگوید این همان اسکندر مکدانی است که دنیا را تسخیر کردند. لکن این قوم میگد اشکال برای ما آورد، زیرا اسکندر مکدانی کافر بود و شاگرد ارسطو بود، شاگرد افلاطون یا اریستاتل بود. اون کافر بود. میگوین نه، این یک لقب اسکندر رومی گذشتگی بود. این لقب ذوالقرنین از همان در این شخص ماندگی هست. بعضی ها میگن نه، میگن یک پادشاه مسلمانی بود، لقبش به همین اسکندر ذوالقرنین آمده رسید. تفسیر کابلی میگوید مادامی که از مشرق به مغرب که این اسکندر سیر کی کردگی بود، از این خاطر وای ذوالقرنین میگویند، از این خاطر وای را ذوالقرنین میگویند. لکن بعضی مفسرها بر اینند، بر چی هستند؟ میگویند که تفسیر الاساس میگوید این اسکندر همان کروش کبیر است که در عصر 6 پیش از میلاد، الحال 2004 است، 2004 از میلاد حضرت عیسی تا این جانب، پیش از این در عصر 6 این اسکندر میگد کروش کبیر است. زیرا میگد ما یک تمثال یا یک هیکل در ایران یافتیم که 2 شاخ داشت و 2 پر داشت. این ذوالقرنین گفته شخصی را میگویند که صاحب 2 قرن، صاحب 2 شاخ است. این همان کروش کبیر است. یعنی در این مفسرها هر خیل اختلاف های زیاد آوردن، لکن شخصیتش برای شما باز خبر میدهم. در قرآن چیزی گفته نشده است. ما باید که یعنی هرچی مفسرها هم گفتند، ما با این اسکندر ایمان داریم. این قصه قرآنی است، باید که ما فقط عبرت گیریم. فقط اینش هم مفسرها هم گفتند که این از قوم حضرت ابراهیم است که با دعای حضرت ابراهیم، با این نتیجه که از غرب تا مشرق همه را سیاحت کردند و همه را گشتند،
این از دعای حضرت ابراهیم بر اون نصیب شد. وقتی همین در یک موضع رسیدن که اون موضع را الحال مفسران میگویند همین کوههای بلند کوکز است، یا بعضی ها میگویند نه بین ارمنستان و بین آذربایجان است، بعضی ها میگویند نه بین ترمیز و بین هند است. علل خصوص هر گونه مفسران بیان کردند. این حضرت وقتی که در اونجا میرسد حضرت اسکندر، یک قوم مسلمانی میگوید یک ترجمانی دارند، می آید با حضرت ذوالقرنین صحبت میکنند که از جانب همین دره به ما یک قومی هست که آزار زیاد میدهد، چی خوب میشود که همین بین شما دیوال کنی. یعنی در دو طرف میگد کوههای خیلی بلندی بود که این یعجوج و معجوج به اونجا برآمدن نمیتونست و بین او را من خلاص برای شما گپ میزنم، بین او را میگد حضرت اسکندر با آهنبندی چیکار میکند؟ با آهنبندی دیوالی میکند که این دیوال حتی در عصر 15 هم صاحب تفسیر انوار قرآن میگوید این یک کشفیات پیدا کرد که باب الحدید نامش گذاشتن، این در پس دریای امو دریا هست. ای خداوند داناست در کجایی که نباشد قصه قرآنی است، ما به این ایمان داریم. و روز می شود که این یعجوج و معجوج از پس این دیوالی که حضرت اسکندر کردن اونها بیرون می شود و همان روز وقتی که بیرون می شدند ما قصه را تا اینجا آوردیم. یعنی تمام زمین فساد میکنن، همه را میخورن، همه را نابود میکنن. حتی رسول اکرم گفتن یک کله گوساله 100 تنگه طلا قدر پیدا میکند، هیچ چیز در اینجا نمیماند. حضرت عیسی غمگین میشود، میگوید خدایا، میگوید این قوم نابود کن تا که از عذاب اینها ما در امان بمانیم. خداوند دعای حضرت عیسی را قبول میکند و یک کرم نغف میگوید، در لفظ حدیث میآید فیرسل الله الیهم النغف فی اعناقهم، یک کرم را که در بینی حیوانها یا از گوسفند و از شتر در ذکر کردن می شود، یک کرم سفیدی هست و یا میگه خداوند روان میکند در گردن هر کدامی او که میزند همون زمان وای نابود می شود. حضرت عیسی خداوند امرش میکند پایان می شود، می آید نگاه میکند که هیچ مکانی خالی از این یعجوج و معجوج نیست، همه هلاک شدند. دعا میکند زمین ها همه بو میگیرند، خدایا این قوم بدبو را از روی زمین بردار. خداوند میگوید در اینجا یک پرنده هایی که مثل گردن اشتر دارند میگد روان میکند و این جسدها را از اینجا میبردارند و در جایی که خدا خواسته باشد برده میپرتایند. و بعد این گفتن پیغمبری خدا چنان سیری و چنان پوری می شود که حتی یک دانه انگور برای یک محله کفایت میکند. رسول الله گفتن یک گاو شیرته گفتن برای یک قشلاق کلان شیرش کفایت میکند. اینقدر سیری می شود. بعد 7 سال که حضرت عیسی زندگی میکنند از دنیا میگذرند و یبقى شرار الناس یتحارجون فیها تحارج الحمر و علیهم تقوم الساعه. پیغمبر خدا اینجا سخن انجام دادن، گفتم بعد حضرت عیسی چنان یک قوم بدکار باقی میماند در روی زمین. یتحارجون بسیار کلمه غلیظ است که در کوچه ها چگونه که یک خر بالای خر دیگر میپرد، این انسان ها در قد کوچه همون عمل های خر انجام میدهند. در قد کوچه در نزد چشم مردم آزاد چکار میکنند؟ با یک دیگر همین معامله را میکنند. کما تحارج الحمر، مثل خرها چگونه که پیغمبر گفت بالا یک دیگر میپرند، این مرد و این زنهای بدکار اون زمان این عمل را انجام میدهند. و علیهم تقوم الساعه. پیغمبر خدا گفت قیامتی که اینقدر دهشت دارد بالای انا همین قوم در نازل می شود. مؤمن ها قیامت نمی بینند، مسلمان ها این دهشت قیامت نمی بینند، مگر این دهشت گو خداوند انا همین قوم بدکار بالای اینها قیامت قائم می شود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. فکر میکنم البته
اگر چند مختصر در این بابم برای شما صحبت ها کردیم، لکن باز گشته میگم برای شما، میگویم که اینها یگان افسانه نبودند، بلکه اینها به خودشان حقیقت دارند. اینها را پیغمبر خدا برای ما و شما خبر دادند که زمان می شود که این گونه علامت ها ظاهر می شود و بعد این چی می شود؟ قیامت قائم می شود. رسول اکرم همراه حضرت عمر و چند یار خود وقتی که به نزد ابن صیاد رفتن، ابن صیاد با کودک ها بازی داشت. خود کودک بود، نابالغ بود، شاید 10 ساله بود، شاید 11 ساله بچه بود. فلم یشعر، وای حس نکرد که در پشت این ابن صیاد این بچه صیاد بود، لکن خود نام این بچه صاف نام داشت. حس نکرد در پشتش پیغمبر خدا ایستاده است. حضرت عبدالله میگوید حتی ضرب رسول الله صلی الله علیه و سلم بیده زهره. رسول اکرم دستش میگه برداشت در پشت این ابن صیاد زد و این جوان 10 ساله به سوی پیغمبر خدا نگاه کرد. رسول الله گفت اتشهد انی رسول الله؟ ای ابن صیاد، تو گواهی میدهی این که من پیغمبر خدا هستم؟ قال ابن صیاد اشهد انک رسول الله الامیین، من گواهی میدهم این که تو پیغمبر عرب ها هستی، پیغمبر من نیستی. اتشهد انک انی رسول الله؟ ابن صیاد میگد به جانب پیغمبر گشته گفت آیا ای محمد تو گواهی میدهی که من پیغمبر هستم؟ رسول اکرم گفتند آمنت بالله و رسولی، من ایمانی بر خدا دارم و ایمانی به پیغمبرهای خدا دارم. رسول الله گفتند ابن صیاد آیا برایت یگان خبرهای از غیب می آید؟ ابن صیاد گفتند بله. گفتند خبرهای می آید، بعضی اشون حق هستند، بعضی اشون ناحق هستند. رسول الله گفتند حق را با ناحق آمیخته میکنی؟ آیا حق را از ناحق جدا کرده میتونی؟ این بحث بین محمد است و بین ابن صیاد 10 ساله بچه است. و رسول اکرم برای امتحان که از غیب درک دارد یا نه به طرف ابن صیاد گفت الحال من در خاطر خود یک آیت، یک سوره را میگذرانم، خبر ده کدام سوره را من میگذرانم؟ رسول اکرم در خاطر خود گذرانید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین. این آیت را گذرانید که این سوره از دخان بود. این ابن صیاد و جانب پیغمبر نگاه کردند، گفت فکر میکنم که تو از سوره دخ چیزی خواندی. رسول اکرم گفتند تو کلمه را پر تکرار نمیکنی، این سوره دخان است، دخ نیست. گفت تو کلمه ها را ناقص میکنی، مثل کاهن و مثل ساحر. تو از کاهن و ساحر دیده گفت دیگر چیزی نیستی تو. و رسول اکرم و جانب او نگاه میکرد. عمر چی گفتند؟ ایذن لی فیه اضرب عنقه. پیغمبر خدا اجازت نمیدهی که این جوان را الحال به کارد خود گردن وی جدا کنم. رسول اکرم چی گفتند؟ یکنه فلا تسلط علیه. عمر گفتند اگر همین دجال باشد تو وی کشته نمیتونی، و این لم یکنه، اگر این دجال نباشد فلا خیر لک فی قتله، بس هیچ فایده نیست به کشتن این ساحر. حضرت قرطبی میگوید، تفسیر قرطبی خیلی تفسیر با قوتی هست، میگوید همین ابن صیاد دجال است. همین کودکی که با پیغمبر خدا بحث کردند و گفتند گواهی بده این که من پیغمبر هستم، همین گفت دجال است. دجال الحال در مکان از مکانها وجود دارد. در کجاست این خدا میداند. ابی ابن کعب میگوید که راوی این حدیث هم عبدالله ابن عمر است. میگوید روزی با پیغمبر خدا به باغ از باغهای خرما رفتیم و همین ابن صیاد، همین صاف
در بالای بخمل خواب بود میگه و رسول اکرم میگه از جانب سری وی رفته در پس یک خرمای پنهان شدند، خواستند آن چیزی که وی میگوید گوش اندازند چی میگوید تا که از حال ابن صیاد آگاه شود. لیکن میگن مادر انصاف پیغمبر خدا را که دید در پسی خرما پنهان شد، فرزند خدا فریاد کرد صاف به نزد من بیا. رسول الله میگوید اگر مادرش فریاد نمیزد هر آینه ما میفهمیدیم که ابن صیاد آیا دجال است یا دجال نیست. صحابه پیغمبر خدا میگویند روز پیغمبر خدا بالای منبر برآمدند، بالای منبر برآمدند و چنان یک تصویر از آمدن دجال کردند، چنان یک خوب بیان کردند حتی که ما ترسیدیم از مسجد بیرون شویم. فکر کردیم که در بیرون مسجد دجال منتظر ماست. البته پیغمبر خدا چنان فصاحتی داشتند، یک گپ را میگوید در حدیثات تا 2 بار 3 بار تکرار میکرد تا که انسان فهم کند، بفهمد. چند روز از بین میگذشت، صحابه ها غمگین بودند. پیغمبر خدا از آنها پرسید چرا غمگین هستین، از چه حالت؟ گفتند پیغمبر خدا از روزی که دجال را برای ما خبر دادی، آمدن او را برای ما آگاه کردی، عملهای او را ما فهمیدیم، یک وهم بر بالای ما آمدگی هست که حتی گمان میکنیم یا این ساعت یا ساعت دیگر دجال بالای ما هجوم میکند. رسول اکرم گفتند ای اصحاب من، تا زمانی که من در بین شما هستم شما از دجال نترسید، زیرا اگر دجال این لحظه ها برآید این بدبخت من با او مقابله میکنم و یا من شکست میدهم. لیکن رسول اکرم چی گفتند؟ این مما اخاف علیکم من بعدی من زهرت دنیا و زینتها. لکن از دجال دیده ای امت من بر شما از این لذت دنیا میترسم. از دجال دیده من میترسم که بعد سر من این دنیا شما را فریفته میکند، شما را از راهی حق برای ناحق میبرد. برای این دنیا شده شما دین و آیین تا نمیفروشین، برای این دنیا شده شما با یک برادر مؤمن محاربه میکنین. این معجزه پیغمبر بود. وقتی رسول اکرم از دنیا گذشتن فتنه ها سر شد، جنگ ها بین مسلمان ها شروع شد، صدها هزار صحابه پیغمبر بین مسلمان ها بین یکدیگر کشته می شدند. رسول اکرم گفتن از این من می ترسم از شما، از دجال دیده از محبت دنیا بر شما می ترسم. امروز محبت دنیا بر بسیاری بندگانش حمله خود کرد، کار خود کرد. این محبت دنیاست که امروز برادرای ما و شما در پهلوی ما و شما ایستاده نماز جمعه نمیخوانند. این محبت دنیاست که امروز معرکه های ما و شما از معرکه های مشرک و از معرکه کافر هیچ فرقی ندارد. این محبت دنیاست. غیر الدجال اخفف علیکم من الدجال الائمه المضلین. ای امت من، از دجال دیده من گفت از دیگر دجال ها می ترسم. این کدام دجال هاست؟ پیشواهایی که مردم گمراه میکنند، از اونها می ترسم. زمان میشه که این محرابی که جای محاربه است، محراب نامش جای حرب است، باید که عالم باید داملا با شیطان در اینجا محاربه کند، لکن همون عالم از شیطان هیچ کمی ندارد، خود شیطان شده است، خود مردم به سوی مردود و به سوی فسق و فساد میبرد. رسول الله گفتن از اینها من میترسم، از دجال دیده. دجال رسول اکرم بیان کردند ظهور میکند
از بین عراق و از بین دولت شام. امروز دولت شام دولت سوریه هست، سیریه میگیم ما و شما. از بین همین دولت شام و از بین دولت عراق این دجال میبراید. رسول الله گفتند وقتی که این دجال، این فساد کننده عالم میبراید، خیلی جوانی تنومنده هست و موی سر او جنگیله هست. دعوا میکند، میگوید من خدای یک و یگانه هستم و انه اعور. پیغمبر خدا گفتند ای امتان من، تمام شکل و خصلت‌های دجال را برای شما چنان معین و چنان خبر میدهم که هیچ پیغمبری مثل من بر شما خبر دادگی نیست. وقتی وی میبراید، جوان تنومند، مویهای سر جنگیله و پس سر او با روایت مسلم می آید که بسته شده است، مثل بعضی از همون مویهایی که از پس سر کاکل میکنند، بسته شده است. و وی دعوا میکند خداست، وی خدا نیست. انه اعور، وی کور است، یک چشمی راستش کور است. و ان الله لیس باعور، پیغمبر میگوید حالان که خدای شما کور نیست، این کور است. مکتوب بین عینی کافر، پیغمبر خدا گفتن بین دو چشمش با حرف های کلانی که خواه با سواد باشین خواه بی سواد باشین نویسانده شده است همین مرد کافر است. بر روایت دیگر می آید که 3 حرف نویسانده شده است، کاف، ف، ر، خودش کافر می دهد، تا که شما بشناسین این همان دجال است. دنیا را فساد می کند. هر محله که داخل می شود زنهای اونها را تجاوز می کند، فرزندهای اونها را گمراه می کند و به سوی خود دعوت می کند. اونها در حال قبول می کنند. گفت پیغمبر برای چی؟ برای که در پهلوی راستش میگه جنت دارد، در پهلوی چپش میگه دوزخ دارد. مثل که شما امروز آینه نیلگون را نظر میکنین، تمام صورتها را میبینین، در پهلوی وی میگه آشکارا شما همون باغها شو در این طرف عذاب آتش میبینید. کسی که ایمان نمی آرد در دوزخش می پرتاید، کسی که ایمان می آرد و در جنتش می پرتاید. پیغمبر خدا گفتند شما همان دوزخش اختیار کنید و جنت است، شما همان دوزخش اختیار کنید و جنت است، جنت اختیار نکنید که وای دوزخ است. اگر شما بخواهید، گفت امت من، از این مکر و اصلا دجال گفته چی را میگویند؟ من برای شما لغت دجال، فریبکار، فریبگر، مکار، شیطان را دجال میگویند. در ما و شما دجال های زیاد برآمد. مردم از راه اسلام و خدا ترسی پس گرداندند، اونها هم دجالا بودند. حتی رسول اکرم گفتند لن تقوم الساعة حتی یبعث دجالون کذابون قریبا من 30 كلهم يزعم انه رسول الله. تا این دجال کلانی 30 دجال دیگر، گفت پیغمبری خدا می براید که هر کدام او دعوا میکنن که ما پیغمبری خدا هستیم، حال آنکه اونها پیغمبر نیستن، اونها دجال هستند. دجال های زیاد ما و شما، خدا را شکر که ما و شما چندین دجال ها را زیر خاک در دوزخ سپاریدیم. باز دجال های دیگر امروز در دولت های غرب حکمرانی دارند، اینا هم دجال هستند. پیغمبر خدا گفتند دوزخش اختیار کنید و جنت است. مغیره میگوید
هیچ کس مثل من از پیغمبر خدا در باب دجال بسیار سوال نمی کرد. از او پرسان کردم پیغمبر خدا، میگویند دجال همراه خود یک کوه پر از غذا و نان دارد، آیا حق است؟ گفت بله حق است. وای به منزله یک کوه چی دارد؟ از غذا، از خوردنی ها دارد. هر قبیله و هر محله که ایمان میارد از این غذا بر اونها عطا میکند. مثل امروز ما و شما را یاردم ها میتن. بعضی یاردمی که خالصانه و بشردوستانه باشد میلش، لکن یاردم هایی که برای تبلیغ دین نصرانی و دین یهودی باشد او حرام برای ما و شماست. خدایا از این ما به سوی تو پناه طلب میکنیم. کوهی از غذا دارد. ایمان میاری مرحمت گیر، ایمان نمیاری در دوزخ قتلت میکنن میپرتاید. هر جایی که ایمان میارد میگد اون سرزمین همه سبزگار میشود، تمامی میوه ها میوه میاندازند. دجال آسمان امر میکرده است ببار، میباریده است. زمین را میگفته است برویان. شاید که با این قدر سحر اکثر مردم رجوع به سوی این دجال کند. امروز بسیاری از جوانای ما و شما که از گفتن هم مانده شدیم یک فالبین باور میکند. پس دجال به این قدر بزرگی و به این قدر سحر و جادو و چل باور نمیکند. باور میکند که این همون خداست. نعوذ بالله. وقتی میگد به پیش یک ساحل میگذرد، به پیش یک دریا همین دجال میگذرد، چی میگفته است؟ اخرج کنوزکی، ای دریا چیزی که در داخلت از دولت و سولت و چیزهای قیمت بها داری همش بیرون بردار. همش بیرون برداشته میشده است. از پسش میگد مثل سگی که از پسی صاحبش میرود، مثل از پسی دجال همین تمام دولت و سولت حرکت میکرده است. این سحر بین، این حالت ببین. مغیره میگوید پرسان کردم پیغمبری خدا، این با این قدر سحر کلان شما گفته تمام دنیا را دور میزند غیر مکه و غیر مدینه، تمام درآمدگاه های مکه و مدینه از فرشته ها خداوند پاسبان میگذاشته است. این بدبخت در این دو شهر پاکیزه داخل شده نمیتوانسته است، دیگر تمام جا در داخل میشده است. رسول الله حرکتش چگونه هست؟ پیغمبر گفتند چگونه که از پس یک ابر بهاری باد سخت میوزد ابر چگونه حرکت میکند، این دجال حرکتش همچنان است. رسول الله گفتند، از رسول الله سوال کردند با این قدر فساد و با این قدر سحری که دارد حیاتش چند روز است؟ چند روز حیات داشته باشد؟ رسول الله گفتند 40 روز. همگی 40 روز در روی دنیا گفتیم باقی میماند. برادرای عزیز این افسانه نه، این حکایه نیست، این حقیقت است. از پیغمبر صادق، از پیغمبری که خداوند در سوره نجم او را بیان میکند و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. این محمدی که در بین شماست هیچ سخن نمیگوید تا اگر من بر او کس فرمان ندهم. این پیغمبر سخنی مرا میگوید و افسانه برای شما نمیگوید. 40 روز گفت در روی زمین حیات دارد. تا که رسول الله بیان کردند یکم روزش گفت مثل سال است. یک روزی اولش گفتند مثل گویا که یک سال. چگونه ای که ما و شما 365 روز در یک سال حیات داریم، مثل همین دراز میکشد. دویم روزش پیغمبری خدا گفتند مثل یک ماه است. سوم روزش گفتند مثل یک هفته است. باقی 37 روزش مثل روزهای ما و شماست بود. همگی حساب کردم 1 سال و 2 ماه و 14 روز را تشکیل میداد است. دجال
در روی این زمین 1 سال و 2 ماه و 14 روز حیات میدیده است. در این 1 سال و 2 ماه و 14 روز تمام دنیا را فساد میکند. تمام دنیا را فساد میکند. وقتی میگد میآید در ریگزارهای مدینه، ریگزارهای مدینه در وقتی که میرسد، مادامی که برای دجال داخل شدن مکه و مدینه هیچ شرایطی ندارد، زیرا فرشته ها در پاسبانی این 2 شهر مقدس ایستادگی هستند، میگوید مکه و مدینه 3 بار زمین جنبی سخت می شود. تمام کافرها میگد گمان میکنند که این زمان یا زمان دیگر این شهرها بالای اونها چپه می شود و اونها از این مکان چکار میکنند؟ از این مکان بیرون میبرایند. کافر و منافق همه بیرون از مدینه و مکه میشوند و به نزد دجال آمده ایمان میارند. مکه و مدینه خالی از منافق و از کافر میشود. در داخلش فقط مؤمنها و مسلمانهای حقانی میمانند و دیگر اینها را چکار میکند؟ خداوند جداشون میکند. امروز شما اگر مکه و مدینه سفر کنید، بعضی از حاجی هایی که نام حاجیگی را حرام کردگی هستند اونها را میبینیم که در این سرزمین های مقدس با همون عمل های منافقی و کافری خودشان با تمامی کردارهای ناخوب دست زده ایستادند، لیکن ما و شما آنها را نمیشناسیم کدامش کافر کدامش منافق است. خر عیسی گر برش به مکه، گرچه آید هنوز خر باشد. عاقلان این سخن نکو دانند، زاده خر همیشه خر باشد. البته آدم ناپاک، آدمی که به قدر حج نمیرسد، به قدر اون مکان مقدس نمیرسد، وقتی بیاید همون خر است. همون عادتهای نامعقول و منافقانش همون عادتها باقی میماند. رسول الله گفتند 3 بار تکان میخورد. این 3 بار مثل که از ایلک چگونه ای که آرد بیخته می شود و چرکی او جدا کرده می شود، این چرک ها همه به نزد دجال می آیند و به دجال ایمان می آرند. حتی رسول اکرم گفتند از همین مدینه یک جوانی گفتند نزد همین دجال می آید. پاسبان های دجال این جوان می بینند، می گویند آیا به خدای ما ایمان می آری؟ می گوید نه، من بر خدای شما ایمان نمی آرم. آنها این جوان می دارند و نزد خدای خود دجال می برند. دجال وقتی این جوان می بیند می گوید بر من ایمان می آری؟ اتؤمنو بی؟ ایمانی بر من می آری؟ می گوید نه، من بر تو ایمان نمی آرم. می گوید بر پشت بخوابانینش، عذابش دهین. وقتی عذابش میدهند از جاش میخیزانند، ایمان میآری بر من که من خدا هستم؟ این جوان میگوید نه، من ایمان نمیآرم بر تو، تو دجال هستی. وقتی این سخن دجال میشنود به جانب همون کسانی که در اطرافش جمع شدن ایمان آوردن میگوید اگر این جوان را الحال من 2 پاره کنم و باز این را 1 جا کنم، آیا شما را باوریتان به خدا بدن من زیاد می شود؟ میگویم بله زیاد می شود. جوان به پشت می خوابانند. رسول اکرم حکایت دارد و از تاری سرش میگد دجال تا پایان پا 2 پاره میکند و باز فرمان میدهد قم، خیز از جات. میگد این 2 بریده شده 1 جا میشود، این جوان از جای خود میخیزد. این سحر بینین. دجال میپرسد اکنون بر من ایمان آوردی؟ میگوید اکنون من دانستم که تو همون دجال هستی که پیغمبری خدا خبری تو را بر ما دادگی هست.